صدای ضعیف محمود حتی بین گریه و زاری حوریه هم به گوش هممون رسید. نعمت. کار نعمت بود. اینو گفت و سرش افتاد و چشماش بسته شد. حوریه جیغی کشید و خودش رو روی محمود انداخت. بابا خان رنگ به صورت نداشت. حس کردم هر لحظه ممکنه از حال بره. دویدم جلو و زیر بازوشو گرفتم. زانوش خم شد و محکم زمین خورد. صدای شکستن کمرش رو شنیدم و از ته دل نعمت رو نفرین کردم و با گریه رو به حسین گفتم زنده است حسین، ببین زنده است. حسین وحشت زده حوریه رو عقب کشید و سرش رو روی سینه محمود گذاشت. دستشو به نشونه سکوت بلند کرد. حوریه مشتی به دهنش کوبید و صداشو قطع کرد. ثانیه ها انگار عین ساعتی میگذشت. دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. انگار 1 سال گذشت تا زمانی که علی سرش رو از روی سینه محمود برداشت و نفس راحتی کشید و گفت قلبش میزنه، زنده است. حوریه با صدای بلندی خدا رو شکر کرد. بابا خان همونطور که روی زمین نشسته بود خودش رو به سمت محمود کشوند و گفت پس چرا خونش بند نمیاد؟ تازه اونجا بود که چشمم به چاقوی افتاد که درست تو شکم محمود فرو رفته بود. رو به حسین گفتم چاقو رو در بیار. نمیشه زری، شاید در آوردنش خونریزی رو بدتر کنه. صبر کنیم طبیب بیاد. اینو گفت و خسته عقب کشید و به دیوار تکیه داد. دستاش خونی بود و رنگ به صورت نداشت و با صدای خفه‌ای گفت خان، دختر نعمتو واسه این چیزا گرفتیم تا بفهمیم اون سگ پدر کدوم گوری قایم شده، تا پیداش کنید و ریشش رو خوش کنید. تا زمانی که دخترش دست ماست امیدی واسه پیدا شدنش هست. و بعدش نفسی تازه کرد و ادامه داد نصرالله خان، شما خان این آبادی هستی. حالا که فهمیدید نعمت زنده است باید زن و 2 دختر دیگرش رو تحت فشار بذارید. نباید رحم کنید. همونطور که اون به شما و بچه هاتون رحم نکرده. هر بلایی لازمه باید سر خانوادش بیاد تا خودشو نشون بده. زری رو ببینید خان، ببینید به چه حال و روزی افتاده. محمودو ببینید. هر وقت خواستید به خانوادش رحم کنید به یاد خانواده خودتون بیافتید و رحم و مروت رو کنار بذارید. حرفش با باز شدن در نصفه موند. احمد و سیف الله و طبی وارد اتاق شدن و همه ما رو بیرون کردن. فقط بابا خان موند و احمد. بیرون که رفتیم حوریه با حالی خراب رو به سیف الله گفت کجا پیداش کردی؟ کجا این بلا سرش اومده بود؟ تمام بدنش میلرزید. دلم براش میسوخت. دست روی شونش انداختم و گفتم خوب میشه حوریه، حالش خوب میشه. محمود قویه، نگران نباش. با چشمای غرق اشک خیره شد بهم و زمزمه کرد آه کشیدی پشت سر بچم. آره. سری به طرف این تکون دادم و با بغض گفتم محمود برادر منه. هر کاری با من کرده باشه باعث نمیشه من پشت شاه بکشم. تازه بهش حق میدم بهم شک کرده باشه و دعا میکنم خدا جون منو بگیره ولی خاری به پای برادرام نره. سیف الله روی زمین نشست و با حالی خراب گفت خانم جان، رفته بودم سر زمین. آقا محمود صبح رفته بود آب چاه رو چک کنه. وقتی که دیدم دیر کرده و نیومده رفتم ببینم چی شده. تو زمین ذرت‌ها بودم و داشتم به سمت چاه میرفتم که صدای ناله‌ای شنیدم. خوب که دقت کردم رد خون روی زمین رو دیدم. صدا و رد خون رو که دنبال کردم آقا محمود رو دیدم که روی زمین افتاده بود و چاقو تو شکمش بود. ترسیدم چاقو رو بکشم بیرون خونریزی بیشتر شه. سری داد و بیداد کردم و یکم طول کشید تا چند نفر اومدن کمکم و تونستم آقا رو سوار گاری کنم و بیارم امارت. ای خاک بر سر من که زودتر نرفتم. اینو گفت و 2 دستی کوبید تو سرش. حیات امارت رفته رفته شلوغ و شلوغ‌تر میشد. همه خبر چاقو خوردن پسر خانو شنیده بودن و براشون سوال بود که چی به سر پسر خان میاد. نمیدونم چقدر طول کشید تا در اتاق نشیمن باز شد و احمد سیف الله رو صدا زد تا کمک کنن محمودو ببرن شهر. حسین که دید سیف الله حال و روز خوبی نداره سری جلو رفت و کمک کرد محمودو سوار ماشین کنن. طبیب چاقو رو بیرون کشیده بود و زخمو پانسمان کرده بود، اما میگفت چون خون زیادی از دست داده حتما باید منتقل بشه به مریض خونه. حسین پشت فرمون و بابا خان جلو نشست. احمدم عقب کنار محمود نشست و سرش رو روی پاش گذاشت. قبل اینکه اتومبیل به حرکت در بیاد بابا خان با جدیت رو به سیف الله گفت چارچشمی مراقب همه باش. به میرزا بگو همینجا بمونه. امارت رو ترک نکنه.
بگو جاسم و مرتضی هم بیان هوای عمارت رو داشته باشن. هر اتفاقی واسه اهل خونم بیفته از چشم تو میبینم سیف الله. بعدم بدون اینکه به من نگاه کنه گفت تا برگشت ما همینجا بمون. با اشاره‌ای به حسین کرد تا حرکت کنه. اتومبیل به حرکت در اومد و خیلی زود از کوچه بیرون رفت. با کمک زنای همسایه هوریه رو بردیم داخل. اونقدر گریه کرده بود که جون به تن نداشت. زن محمودم اومده بود و از وقتی شنیده بود چی به سر محمود اومده گریهش بند نمی اومد و مدام خودشو میزد. نمیدونستم باید هوای هوریه رو داشته باشم که بیجون یه گوشه نشسته و مرثیه میخونه یا هوای زن محمود که از بس گریه کرده بود صداش در نمی اومد. خونه که کمی خلوت‌تر شد هوریه اومد نزدیکم نشست و گفت ماجرا چیه زری؟ این مردی که توی زیر زمینه کیه؟ نصرالله خان از یک کینه قدیمی حرف میزد. میگفت و گفتی نعمت زنده است. خب به منم بگید بدونم چی شده. نمیدونستم گفتن حقیقت به هوریه درسته یا نه، اما اونقدر اصرار کرد که مجبور شدم همه چیزو براش بگم. از دزدیدن زهرا تا تهدیدش به تجاوز و لو دادن پدرش و پیدا کردن جای رفیق و همدست نعمت. وقتی بهش گفتم راضیه خانم زن نعمت از همه چی خبر داره، رنگش شد عین گچ دیوار و با صدای خفه‌ای گفت یعنی راضیه تو چاقو خوردن محمودم دست داشته؟ سری گفتم من نمیدونم. محمود که گفت کار نعمته. حالا زنش خبر داشته یا نه رو دیگه من نمیدونم. اینو که گفتم هوریه از سر جاش بلند شد و با خشم گفت دختر آقام نیستم اگه چشمای این زنک وقیحو نذارم کف دستش. سعی کردم مانعش بشم اما اونقدر عصبانی بود که هیچ کس حریفش نمیشد. در نهایت با قدمای بلند از نشیمن بیرون زد. دم در حیا سیف الله جلوشو گرفت و گفت خان دستور دادن کسی از عمارت بیرون نره. اهل آبادی رو هم بیرون کردیم و درو بستیم. برای امنیت خودتونه خانم جان. هوریه دو دستی کوبی تخت سینه سیف الله و فریاد زد سیف الله بچم رو تخت مریض خونه است، تو از امنیت من حرف میزنی؟ غیرت نداری اگه همراه هم نیایی و باعث ثبانی این عذاب و به عزای بچهش ننشونی؟ سراسیمه همراه سیف الله دنبالش دویدیم. انسیه هم نگران دنبالمون اومده بود. سیف الله با صدای بلندی خونه رو به 2 جوون دیگه‌ای که اطراف خونه پرسه می‌زدن سپرد و خودش همراه ما اومد. خونه نعمت درست کنار عمارت بود. واسه همینم بود که تعجب کرده بودم از حرف زهرا. نعمت چه دل و جرأتی داشت که گاهی شبونه به خونه‌ای میومد که دیوار به دیوار خونه خام بود. در خونه نعمت بسته بود. هوریه مشت به در کوبید و فریاد زد راضیه درو باز کن. درو باز کن وگرنه جنازه دختر تو میذارم جلوت بی همه چیز. نمک خوردی، نمکدون شکستی. درو باز کن. هرچی با انسیه تلاش میکردیم هوریه رو عقب بکشیم حریفش نمیشدیم. راضیه احتمالاً اسم دخترش رو شنید که سراسیمه به سمت در حیاط اومد و درو باز کرد و تا چشمش به ما افتاد گفت زهرا رو شما دزدیدید؟ حرف از دهنش در نیومده بود که هوریه پرید سمتش و انداختش رو زمین و خودش هم افتاد روش و مشغول زدنش شد. موهاشو میکشید و سرشو به زمین میکوبید و فریاد میزد یه تار مو، فقط یه تار مو از سر بچم کم بشه زندگی تو به آتیش میکشم. زندگی تو سیاه میکنم راضیه. زنده آتیشت میزنم. دویدیم جلو و به سختی هوریه رو عقب کشیدیم. نفس میزد و اگه ولش میکردیم دوباره حمله ور میشد به سمت راضیه که از درد به خودش میپیچید. راضیه با حالی خراب همونجور که روی زمین افتاده بود گفت من از چیزی خبر ندارم. به جون بچه هام از چیزی خبر ندارم. هوریه ما رو عقب زد و دوباره به سمتش حمله ور شد. تو خبر نداری زنی که کل ده فهمیدن. پیر و جوون اومدن واسه سرسلامتی جز توی حروم لقمه. آتیشت میزنم راضیه. میکشمت راضیه اگه بلایی سر بچم بیاد. کینه شوهره سر هر چی که هست حق نداشت سر بچه های من خالی کنه. اینو به خود بی شرف ترسوشم بگو اگه مردی بیا از اونی که ازش کینه داری انتقام بگیر. عین یه سگ قایم شدی و از دور واق واق میکنی بی وجود. راضیه به سختی خودشو عقب کشون. جز خودش کسی خونشون نبود که به دادش برسه. ناله‌ای از درد کرد و گفت من از چیزی خبر ندارم. حساب کار هر کی رو از خودش بگیرید. دستتون به نعمت نمیرسه اومدید یقه منو میگیرید. با طعنه گفتم دستمون به اون که حتما میرسه، مگه اینکه اونقدر بی غیرت باشه که از جون دخترش بگذره. راضیه نگاه تندی بهم انداخت و گفت برو از زیر گل درش بیار، حساب تو ازش پس بگیر. نعمت مرده. جنازه‌اش وسط حیاط خودتون افتاده بود. اصلا از کجا معلوم خودتون نعمتو نکشتید؟ من میرم آژان خبر میکنم.
فکر کردید چون بی کس و کارم میتونید هر بلایی سر خودم و دخترم بیارید؟ میرم به آژان میگم شوهرمو کشتید و دخترمو دزدیدید. حوریه رو که دو زانو روی زمین افتاده بود بلند کردم و گفتم حتما برو ببینم میتونی چیزی رو ثابت کنی یا نه. و زیر گوش حوریه زمزمه کردم نباید میگفتی دخترش دست ماست. اینجوری نعمت یه ضربه دیگه بهمون میزنه. با کمک انسیه به سختی حوریه رو بیرون بردیم. دل تو دلم نبود ببینم ته این ماجرا به کجا ختم میشه. تازه رسیده بودیم امارت که جاسم، همون جوونی که بابا خان سپرده بود تا مراقب امارت باشه، سراسیمه بهمون نزدیک شد و گفت این کاغذو تو حیاط پیدا کردم خانم جان. اشاره به انسیه کردم تا حوریه رو به داخل ببره. خودم هم کاغذو از دست جاسم گرفتم و بازش کردم. دستخطش آشنا بود. همون دستخطی که قبلا بارها و بارها تهدیدم کرده بود. نوشته روی کاغذم واضح بود. نوشته بود اگه زهرا تا آخر شب به خونه نره، این بار جنازه احمدو میندازه وسط حیاط عمارت. پاهام سوز شد و روی زمین نشستم. انسیه کاغذو از دستم گرفت و خوند. با خوندن متن کاغذ به‌صده گفت این یعنی چی زری؟ وقت ضعف نشون دادن نبود. از جا بلند شدم و سیف‌الله رو صدا زدم. آخه تنها کسی بود که تو اون لحظه میتونستم بهش اعتماد کنم. کاغذو بهش دادم و با جدیت گفتم همین الان هر جور شده میری شهر. این کاغذ رو هم میدی دست بابا خانم. فهمیدی؟ ولی خانم جان این موقع با چه وسیله‌ای؟ تازه خان گفتن شما رو تنها نذارم. پا به زمین کوبیدم و با خشم گفتم جون احمد در خطره. همین الان برو. جاسم و مرتضی اینجا هستن. میرزا هم که هست. از چی میترسی؟ سیف‌الله که انگار تسلیم شده بود گفت اگه با اتومبیل برم زودتر میرسم. اتومبیل خان هست. اما من تصدیق ندارم. کلافه گفتم یعنی تو این آبادی یکی پیدا نمیشه که تصدیق داشته باشه؟ برو یکی رو پیدا کن که بتونه تو اولین فرصت تو رو برسونه شهر. معطل نکن سیف‌الله. سیف‌الله که رفت به سمت انسیه رفتم. رنگ به صورت نداشت و مات و مبهوت خیره بود به زمین. بلندش کردم و خدمه رو صدا زدم تا براش آبغند بیارن و ببرنش تو اتاق. معصومه خانم زن قد کوتاه و فرزی بود که انگار همه کاره امارت شده بود. لیوان آبغند رو به دست انسیه داد و رو به من گفت انسیه خانم آبستن هستن خانم جان. تو رو خدا هواشو داشته باشید. با غصه نگاش کردم. از ترس زبونش بند اومده بود و تمام بدنش میلرزید. نزدیک شدم و دست سردش رو گرفتم و گفتم بعد به دلت راه نده. کاغذو فرستادم برسه به دست بابا خانم. محاله بذاره خالی به پای احمد بره. بدون هیچ حرفی دستشو از دستم کشید و چشماشو بست. سرم داشت از درد منفجر میشد. از یه طرف حوریه و حال خرابش، از یه طرف انسیه، از اون طرفم نگرانی برای احمد و محمود و بابا خان و حسین. هوا کاملا تاریک شده بود وقتی مرد همسایه همراه سیف‌الله برگشتنده. همگی توی حیاط عمارت نشسته بودیم و منتظر خبر بودیم. خانواده انسیه و زن محمودم اومده بودن. حوریه به محض دیدن سیف‌الله چنگی به بازوی من زد و نالید بچم، خدای بچم. از جا بلند شدم و از سیف‌الله سراغ محمودو گرفتم. سلام خانم جان. خانزاده خوبن. خدا رو شکر. با اینکه خون زیادی از دست داده بودن اما طبیبای شهر خوب کارشون رو بلد بودن. فقط گفتن باید چند روزی بستری باشن. اما حالشون خوبه. به هوش اومدن و ماجرا رو برامون تعریف کردن. چشم و ابروی اومدم و آهسته گفتم سیف‌الله فعلا جلوی اینا چیزی نگو. حسین، احمد، خان بابا اونا حالشون چطور بود؟ کاغذو به دست بابا خانم رسوندی؟ سری به نشونه بله تکون داد و گفت خان گفتم بیا مراقب شما باشم. گفتن حواسشون به احمد هست و بهتر شما مراقب خودتون باشید. سری برگشتم سمت مهمونا و خیال همه رو راحت کردم که حال محمود خوبه. هنوز جز من و سیف‌الله و انسیه کسی از اون کاغذ خبر نداشت. مهسا زن محمودم پریشون حال بود و بهتر بود چیزی از حقیقت نفهمه. خانواده مهسا و انسیه وقتی دیدن دیگه کاری اونجا ندارن خداحافظی کردن و رفتن. با رفتنشون کم کم هر کسی به اتاق خودش رفت. این وسط من نگران انسیه‌ای بودم که حامله بود و جز خودش و معصومه خانم کسی خبر نداشت. یاد روزی افتاده بودم که بابا خان میخواست واسه پسرا زن بگیره. اون موقع ها احمد شیفته دختر نعمت بود، شیفته آمنه. اما بعد از اون ماجرا بابا خان راضی نشد و میخواست 2 تا خواهر از اقوام خودش رو واسه پسرا بگیره. در نهایت هم احمد سر لج افتاد و واسه اینکه حرف بابا خانو گوش نده انسیه رو گرفت و محمودم مهسا رو که بابا خان از اول واسه احمد نشون کرده بود. من حتی تو مراسم عقد کنون محمودم شرکت نکرده بودم
اون موقع ها تازه زایمان کرده بودم و زینب خانم میگفت صلاح نیست با این حالت بری تو مراسم. همه جا گفته بودن مریضی سختی گرفتم و بردنم شهر مریض خونه و طبیب گفته مرضم واگیره و بهتره کسی به ملاقاتم نیاد تا خوب شم. تا دمدمای صبح تو حیاط موندم و به روزای تلخ و شیرین گذشته فکر کردم. به زمانی که نشون کرده سیاوش شدم. به عشق وحید، به روزایی که انگار سالهای زیادی ازش گذشته بود. به یاد اولین روزی که حسینو تو حیاط عمارت دیده بودم. وقتی سیف‌الله داشت فلکش میکرد و اون فریاد میزد بیگناهه و دزدی نکرده. اگه اون روزی که بهم میگفت کمتر از 3 سال بعدش زن این مرد میشی و بهش دل میبازی، محال بود باور کنم. چه روزا و شبای عجیبی رو از سر گذرونده بودم. شبای سختی که فکر میکردم صبح نمیشه. روزایی که فکر میکردم از شدت غصه دق میکنم. ولی شب به صبح رسیده بود و من همچنان سر پا بودم. و خودم بابت زنده موندنم شگفت زده بودم. و با خودم میگفتم چطور دوام آوردی سری؟ چطور سر پا موندی و از غصه دق نکردی؟ تو حال و هوای خودم بودم که با شنیدن صدای ناله‌ای به خودم اومدم. صدا از اتاق احمد می اومد. سراسیمه از جا بلند شدم و به سمت اتاق رفتم. تقی به در زدم. صدای ناله بلندتر شد. بی اجازه در رو باز کردم و چشمم به انسیه افتاد. تشکش خونی بود و خودش از درد به خودش میپیچید و گریه میکرد. وحشت زده جلو رفتم و گفتم انسیه چی کار کردی؟ خون ریزی داری؟ حق خونان گفت تو رو خدا سری نجاتم بده. بچم نزار بچم از دست بره. وحشت زده بیرون دویدم و به سراغ سیف‌الله رفتم. بیدار بود. میگفت خان سپرده چش رو هم نذارم و حواسم به اطراف باشه. سری گفتم برو زینب خانم رو بیار. حال انسیه خوب نیست. چشونه خانم؟ میخواید برم طبیب رو خبر کنم؟ گفتم نه برو زینب خانم رو بیار همین الان. اینو گفتم و دوباره دویدم تو اتاق. انسیه مشت به زمین میکوبید و ناله میکرد. پارچه‌ای توی دهنش گذاشتم تا صدای نالش بالا نره. ترسیده بودم که نکنه بلایی سر خودش یا بچهش بیاد. خواستم بلند بشم برم هوریه رو صدا بزنم که انسیه دستمو گرفت و با حالی خراب گفت بچه‌م مرده. از دستش دادم. نمیدونستم. واقعا نمیدونستم چی بگم. اما اون هشخونی که روی تشک رو قرمز کرده بود همه چیزو مشخص میکرد. سریع تکون دادم و به سمت اتاق هوریه رفتم. هوریه که با خبر شد وحشت زده به سراغ انسیه رفت. گله داشت که چرا انسیه زودتر بهش نگفته آبستنه. انسیه هم با گریه میگفت که میخواسته مطمئن شه که بچهش میمونه بعد به همه بگه. میگفت ننم 4 تا بچه سخت کرده. قابله گفته تو هم کمرت عین ننته. سخت بچه نگه میداری. بعدم که اون نامه رو دیده بود و هول کرده بود این بلا سرش اومده بود. کمی بعد زینب خانم سراسیمه با بند و بساطش از راه رسید. انسیه رو معاینه کرد و با غصه گفت بچهش افتاده خانم جان. احتمالاً تازه 1 ماهش بوده. من بهش دارو میدم تا بتونه بخوابه. تشک و فرش اتاق کثیف بود. واسه همین انسیه رو بردیم تو نشیمن و خدمه اتاقش رو تمیز کردن. از شدت گریه نفسش بالا نمی اومد. مدام به خدا گله می کرد که چرا بچه‌ای که اونقدر منتظر اومدنش بود رو ازش گرفته بود. منم گوشه نشسته بودم و غرق فکر بودم. با خودم گفتم حکمت خدا چیه؟ من اون همه تلاش کردم تا بچه‌مو بندازم. چقدر مشت به شکمم کوبیده بودم. اما موفق نشدم و انسیه با یه خبر بچه‌ش افتاده بود. تا نزدیکای صبح گریه کرد و از خدا گله کرد. و آخرم با دمنوشی که زینب خانم بهش داده بود تونست کمی بخوابه. وقتی خوابید هوریه به هم نزدیک شد و گفت میگم زری انسیه چی میگفت؟ میگفت بابت نامه‌ای که خونده هول کرده و بچه از کمرش کنده شده. از کدوم نامه حرف میزد؟ شونه‌ای بالا انداختم و خودمو به بیخبری زدم. نمیدونم. من خبر ندارم هوریه. با دقت نگام کرد و گفت راست میگی دیگه. خبری که از شهر نیومده. هان. خیالش رو راحت کردم و گفتم همون خبری که سیف‌الله آورد. دیگه کسی نیومده که خبر بیاره. و واسه اینکه از شر سوالاتش خلاص شم خستگی رو بهونه کردم و گوشه نشیمن دراز کشیدم و چشمامو رو هم گذاشتم. نمیدونم چقدر بود خوابم برده بود که با شنیدن صدای حسین چشم باز کردم. صدا از حیاط می اومد. سری بلند شدم و بیرون رفتم. حسین داشت با هوریه حرف میزد. شکر خدا حالش خوبه هوریه خانم. به هوشه و خونریزی هم قطع شده. اما باید 1 روز دیگه بمونه. بعدم آژان اومد و سوال جوابش کرد. خان نمیخواست با آژان به ماجرا باز شه. واسه همین آقا محمود گفتن نمیدونن کی بهشون چاقو زده. رفتم جلو و بعد از سلام و احوال پرسی با کنجکاوی گفتم
نعمت چطور رفته سر زمین؟ چطور پیداش کرده؟ حسین لبه حوض نشست. چشماش قرمز بود و مشخص بود حسابی خسته است و گفت محمود میگه به محض اینکه وارد زمین شده نعمتو دیده، اما به جای داد و بیداد کردن و کمک خواستن باهاش گلاویز شده. محمود قوی‌تر و جوان‌تر بوده و تونسته نعمتو زمین بزنه، اما درست لحظه‌ای که فکر می‌کرده نعمتو گیر انداخته، نعمت نامرد با چاقو به شکمش ضربه زده و بعدم فرار کرده. خدا رو شکر که به خیر گذشت، اما تا روزی که نعمت پیدا نشه من یکی که خواب به چشمم نمیاد، مخصوصاً که دوباره تهدید کرده. با چشم و ابرو به حسین حالی کردم تا حرفی از اون نامه نزنه. اونم حرفشو خورد و سری گفت به هر حال حضورش یه نوع تهدیده برا همه. باید شر این ماجرا کنده شه. هرچه زودتر بهتر. هوریه که دور شد به حسین نزدیکتر شدم و گفتم به هوریه نگفتیم. سن احمدم اتفاقی فهمید. بیچاره دیشب بچه‌شو سقط کرد. حسین وحشت زده نگام کرد. با غصه گفتم ببینین پس فطرت چه بلایی سر زندگیمون آورده. چطور میشه پیداش کرد حسین؟ اگه بلایی سر احمد بیاره چی؟ با زهرا چی کار کردید؟ بابا خانم نخواست ورش گردونه؟ حسین سری تکون داد و گفت من فکر کردم خان وقتی نامه رو ببینه سری دختره رو ول کنه بره، اما برعکس انگار سر لج افتاد. گفت مرد نیستم اگه خودم سر اون ما رو از تنش جدا نکنم. خبر فرستاد به یکی که نمیشناختم. بعدش هم 3 مرد هیکلی اومدن مریض خونه. احمدو به یکیشون فرستاد بره. جاشو حتی به منم نگفت. 2 دیگر رو هم گذاشت بالا سر محمود. انگار حسابی بهشون اعتماد داشت. خودش هم رفت خونه سراغ این دختره. گفت چشم می‌بندم رو تموم سالایی که با این نامرد نون و نمک خوردم. اگه پاش بیفته جنازه دخترشو میذارم جلوش تا بفهمه پای بچه‌ام که وسط باشه من میشم یکی بدتر از خودش. از منم خواست بیام یه پیغام به میرزا برسونم. کنجکاو پرسیدم چه پیغامی حسین؟ خان خواسته زن و 2 دخترای نعمتو ببره جایی که فقط خودش بدونه. گفته هر کسی تو این مسیر مانع شد تخصصشو با جونش بده. من باید برم با میرزا حرف بزنم سری جان. خان میگفت میرزا خودش آدم مورد اعتماد سراغ داره واسه این کار. وحشت زده گفتم اگه وضعیت بدتر بشه چی؟ اگه نعمت بزنه و بلایی سر یکی از برادرام بیاره چی؟ میثم خیلی سر به هواست. اصلا معلوم نیست تو این شرایط کجاست. از وقتی اومدم ده ندیدمش. حسین از جا بلند شد و گفت میثم چند ماهی هست رفته شهر واسه کار. جوری که بابا خانت میگفت جز اعضای خانواده کسی نمیدونه میثم کجاست و سر چه کاریه. اما اینجوری که من حدس میزنم تو کارای دولتی رفته. خیالت بابت اونم راحت باشه. در ضمن نمیشه نشست و دست روی دست گذاشت. نعمت باید بدونه اگه یه ضربه زد 100 برابرشو میخوره. خان هم تا جایی که میتونسته امنیت همه رو فراهم کرده. فقط نگران تو بود و حوری خانم و عروسا. اونم سپرده میرزا و سیف‌الله و مرتضی و جاسم چشم از امارت و اهالی امارت بر ندارن. نعمت اونقدر هم آدم نداره که بتونه به راحتی وارد امارت بشه. دلهوره داشتم. دست خودم نبود. بعد از رفتن حسین به سمت زیرزمین به سراغ انسیه رفتم. رنگ به صورت نداشت و با غصه کس کرده بود و گریه میکرد. خیالش رو راحت کردم که احمد حالش خوبه و جاش امنه. بعدم کلی دلداریش دادم تا بابت از دست دادن بچهش قصه نخوره. گفتم سنتون کمه، هنوز کلی وقت دارید واسه بچه دار شدن. انسیه هم در سکوت گوش میکرد. حرفم که تموم شد با چشمای خیس از اشک زمزمه کرد ببخش. لبخند تلخی زدم و سکوت کردم. که ادامه داد من باورم نشده بود. حرفاتو باور نکرده بودم سری. فکر میکردم از خود داستان سرایی کردی. الان فهمیدم راست میگفتی. آهی کشیدم و گفتم کاشکینه نعمت با بلایی که سر من آورده بود خاموش میشد. اما انگار این ماجرا حالا ادامه داره. هنوز حرفم تموم نشده بود که از پشت پنجره دیدم که میرزا به همراه حسین از زیر زمین بیرون زدن و به سرعت از عمارت بیرون رفتن. میترسیدم نعمت اونقدر حروم لقمه باشه که قید همه خانواده‌اش رو بزنه و سحرش رو بریزه. سر بود. اما هیچ کس میلی به خوردن غذا نداشت. فقط انسیه به زور حوریه چند تیکه گوشت کباب شده خورده بود. هر کی گوشه‌ای نشسته بود و غرق در افکار خودش بود. با صدای ضربه هایی که به در عمارت میخورد از جا پریدم. حوریه تشری به مهسا زد و گفت کجا میری دختر؟ مگه جز تو کسی نیست که در رو باز کنه؟ مهسا با غصه گفت شاید از محمود خبر آوردن. حوریه پرده رو کنار زد. با دقت نگاهی به حیاط انداخت و گفت قاسمه. کنجکاو گفتم قاسم کیه؟
شوهر خدیجه، داماد نعمت. اما اینجا چی کار میکنه؟ و خواست از نشیمن بیرون بزنه که گفتم بابا خان به میرزا سپرده زن و دخترای نعمت و جایی مخفی کنه. شاید به خاطر اون اومده. حوری کلافه به سمت حیاط رفت. انسیه که هنوز نمیتونه سر پا بشه. مهسا هم پیشش موند و من پشت سر حوریه به سمت حیاط رفتم. مردی که حوری داماد نعمت معرفی کرده بود یه مرد قد بلند و سبز رو بود، با چهره عبوس و اخمایی در هم. به محض دیدن ما حق به جانب گفت زن من کجاست؟ حوریه صداشو بالا برد و گفت صداتو بیار پایین. حواست هست با کی داری حرف میزنی؟ سیف الله، کدوم گوری هستی؟ چرا هر بی کس و کاری رو راه میدی تو این عمارت؟ سیف الله سری اومد تو حیاط و شرمنده گفت حریف نشدم خانم جان. داشت آبروریزی را مینداخت در عمارت. حوریه بی تفاوت گفت زن تو این خونه بوده که اومدی اینجا دنبالش؟ قاسم حق به جانب گفت همه گفتن آدمای خان زنمو از خونم بردن. همه غلط کردن. تو هم بفهم چه تهمتی به خان میزنی. به فکر عواقبش هم هستی؟ قاسم دستی به صورتش کشید و صداشو پایین آورد و گفت همه اهل آبادی دیدن آدمای خان ریختن تو خونه من و زنمو با خودشون بردن. اصلا خود خان کجاست؟ این عمارت مرد نداره که من مجبورم با 4 تا ضعیفه حرف بزنم. حوریه عین شیر زخم خورده براق شد تو صورت قاسم و فریاد زد من مرد این عمارتم. در نبود شوهرم همه کاره این ده و این عمارت منم. بعدم با صدای بلندی فریاد زد میرزا بیا اینجا. میرزا که تازه رسیده بود و رفته بود تو زیر زمین سراسیمه به سمت حیاط اومد. حوریه اشاره‌ای به قاسم کرد و گفت تن لش این مردکو بنداز تو کوچه. اگرم دیدی داره زیادی حرف مفت میزنه زبونشو ببر بذار کف دستش تا بفهمه با اهل عمارت خان چطور باید حرف بزنه. انگار هرچی خان با رعیت جماعت با انصاف بیشتری برخورد میکنه این مردم بیشتر حار میشن. میرزا به همراه سیف الله زیر بازوی قاسمو گرفتن و کشون به سمت در خروجی بردن. قاسم اما تا لحظه آخر داشت تهدید میکرد که میرم آژان خبر میکنم. 100 تا شاهد دارم که دیدن زن منو از خونه دزدیدن و بردن. میگفت نعمت هر غلطی کرده به خودش ربط داره. پای من و زنمو چرا به ماجرا باز کرده؟ به جرئت میتونم بگم حوریه رو تا اون روز به این اندازه عصبانی ندیده بودم. صورتش کبود شده بود و تمام بدنش میلرزید. قاسمو که بیرون بردن با خشم گفت حالا وقتشه نعمت یکم بترسه. اگه من جای نصرالله خان باشم جنازه همشونو میندازم وسط ده تا حساب کار دست اون مردک بیفته. سعی کردم کمی آرومش کنم و بعد با ملایمت گفتم حوریه، زهرا از یک کینه قدیمی حرف میزد. شما نمیدونید مشکل بابا خان و نعمت سر چیه؟ شما خیلی بیشتر از من نعمت رو میشناسید. لب حزن نشست و به فکر رفت و بعد از سکوت کوتاهی گفت خیلی فکر کردم که این کینه چی میتونه باشه. نعمت و نصرالله خان از بچگی با هم دوست بودن. تا اونجایی که من میدونم وقتی پدر نعمت فوت میشه مادرش زن مرد دیگه ای میشه. پدر بزرگتم که اون موقع خان آبادی بوده از سر دلرحمی و دلسوزی مسئولیت بزرگ کردن نعمت رو به عهده میگیره. نعمت و نصرالله خان با هم بزرگ شدن. با هم مکتب خونه رفتن. نعمت عین برادر بود برای بابا خانت. همیشه و همه جا کنار هم بودن. بعد از ازدواجشم پدر بزرگت از خودش یه زمین بهش داد تا نعمت دیوار به دیوار عمارت قدیمیش خونه بسازه و ازش دور نشه. وقتی من عروس این عمارت شدم نعمت هنوز زن نگرفته بود. پدر بزرگت خیلی دوستش داشت. هرچی میخواست در اختیارش میذاشت. گاهی حتی توجه زیادش به نعمت صدای باقی بچه‌ها رو در می آورد. اما پدر بزرگت میگفت این بچه یتیمه. پدر که نداره. ننشم که شوهر کرده و رفته پی دلش. اگه من بهش محبت میکنم از سر دلسوزیه. خیلی هم دوست داشت نعمت با عمه ناهیدت ازدواج کنه. اما تو این مورد موفق نشد. نعمت به بهای از دست دادن حمایت خان رفت و راضیه رو گرفت. راضیه از اقوام دور پدر خدا بیامرزش بود. مدتی بعد ازدواجش هم رابطش با پدر بزرگت شکراب بود. اما کم کم دلخوریا برطرف شد و روابطو از سر گرفتن و بعدم پدر بزرگت این زمین رو بهش داد و خودشم کمکش کرد تا خونه بسازه. اندازه نصرالله خان نه، ولی در حد دختراش به نعمت هم زمین و پول داد. این مردک باید خیلی بیچشم و رو باشه که بگه از صادق خان کینه داره، مگه اینکه انتظار داشته باشه صادق خان به اونم اندازه نصرالله ارث بده. چی بگم؟ باید نصرالله خان بیاد ببینم اون چیزی نمیدونه. دوستای مهربونم، اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون
اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. به هر حال عمری با هم رفاقت کردن. اگرم چیزی باشه باید اون بدونه، نه من. سری تکون دادم و برگشتم داخل. دلنگران بودم. انگار تو دلم رخت می‌شستن. تا این قائل ختم به خیر نمی‌شد، دل من آروم نمی‌گرفت. هوا تاریک شده بود وقتی بابا خان خسته با چشمای قرمز شده برگشت امارت. وقتی از پشت پنجره دیدمش، انگار دنیا رو بهم دادن. بزرگترین ترسم این بود که نعمت دستش به احمد و محمود نرسه و بخواد بلای سر بابا خان بیاره. سری بیرون دویدم. هر کسی از خستگی گوشه خوابش برده بود و صدای فریاد و ناله فیضی کل حیاتو گرفته بود. بابا خان با دیدنم ایستاد. دلتنگش بودم. جلو رفتم و تا به خودش بیاد دستشو گرفتم و بوسیدم. به عادت همیشگی دستی به سرم کشید. آه که اون لحظه انگار وسط آتیش جهنم یکی دستمو گرفت و منو به بهشت برد. همون دستی که به سرم کشیده شد انگار دنیا رو مال من کرد. دوباره بوسه‌ای به دست بابا خان زدم و با چشمای پر از اشک گفتم: بابا خان، محمود خوبه؟ جای احمد امنه؟ سرشو به نشونه مثبت تکون داد و گفت: همه خوبن، نگران نباش، بیا بریم تو. بعدم سیف‌الله رو صدا زد و ازش خواست میرزا رو بیاره تو نشیمن بالا. با نگرانی پشت سرش را افتادم و گفتم: چی شد بابا خان؟ راضیه و دختراش کجان؟ دامادش اومده بود اینجا سر و صدا میکرد که آدمای خان زنمو بردن. میگفت میرم آژان خبر میکنم. اگه پای آژان به این ماجرا باز بشه چی؟ بابا خان تکیه داد به بالش مخصوصش و چشماشو چند ثانیه بست و گفت: یه روز کامله نتونستم بخوابم. تا روزی که با دستای خودم نفس نعمتو قطع نکنم خواب به چشمم نمیاد. مشغول کندن ناخنام شدم. میرزا که وارد نشیمن شد، بابا خان رو به من گفت: زری، تو برو بیرون. با اعتراض گفتم: من باید بدونم چه اتفاقی داره میفته بابا خان. شما بهتر از هر کسی میدونی اولین ضربه این کینه و انتقامو من خوردم. زندگی من نابود شده. آبروی من رفته. من باید بدونم نعمت چه کینه‌ای از شما به دل داره. بابا خان خسته از بحث با من رو به میرزا گفت: چی شد؟ چی کار کردی؟ سری رفتم کنار پنجره نشیمن و معصومه رو صدا زدم تا چای بیاره و خودم سر و پا گوش شدم که میرزا گفت: هر 3 نفر، راضیه و 2 دخترش رو بردم سمت سوله ده بالا. 3 نفرم گذاشتم بالا سرشون. طبق حرف خودتون جلو چشم مردم ده بردمشون. همه شنیدن که اگه نعمت تا فردا صبح خودشو نشون نده، اول جنازه یه دختر کوچیکش میفته جلوی در خونش. هر روزی هم که نیاد یه جنازه به جنازه های قبلی اضافه میشه. با وحشت به میرزا نگاه کردم. کاملا جدی حرف میزد. یه جوری از جنازه و کشتن حرف میزد انگار در مورد یه چیز عادی حرف میزدن. بابا خان دستی به ریشش کشید و گفت: خبر به گوشش میرسه. شک ندارم. مشخصه که تو ده آدم داره. حالا باید بشینیم ببینیم چی کار میکنه. اون مردک فیضی کسی رو نداره؟ زنی، بچه‌ای، حرفی نزده؟ میرزا رو با آقام گفت: نه، جوری که خودش میگفت تنها زندگی میکنه. هیچ وقت زن نگرفته. خان، این مرد یه چیزایی میگه. انگار صادق خان خدا بیامرز رو میشناخته. میگه وقتی بچه بوده با پدرش زیاد میومده این ده. یه حرفایی میزنه که بهتره خودتون از زبون خودش بشنوید. بابا خان از جا بلند شد و رو به منی که میخواستم دنبالشون برم گفت: بمون همینجا زری. تا اینجا هرچی فهمیدی بسه. نمیخوام بیشتر از این درگیر این ماجرا بشی. به اجبار سر جا ایستادم. بابا خان و میرزا که وارد زیر زمین شدن نتونستم طاقت بیارم و با عجله بیرون رفتم. از پله‌های زیر زمین آهسته پایین رفتم و تو درگاه در ایستادم. صدای ضعیف فیضی به گوشم رسید: منو یادت نمیاد خان؟ خوب نگام کن. ببین قیافه من واسط آشنا نیست. البته باید صورتمو قبل از کتک خوردن میدیدی. اگه اون موقع خوب نگام میکردی منو میشناختی. آهسته و پابرچین کمی نزدیکتر شدم و گوشمو تیز کردم و شنیدم که میگه: من فضلالله، پسر سعدالله، از ترکای عشایر. سالی چند ماه اطراف ده شما چادر میزدیم. منو یادت نیست؟ یادت نیست هر بار با پدرم میومدم اینجا پیش صادق خانی که انشالله آتیش به قبرش بباره؟ اینو که گفت نمیدونم بابا خان یا میرزا چی کارش کردن که فریادی از درد کشید. بابا خان با خشم گفت: مردک، ریشتو خوش میکنم اگه یه بار دیگه به پدرم بی حرمتی کنی. فیضی خندید و گفت: ریشم رو پدر بی شرفتو خوش کرد. من قسم خوردم تا روزی که نفس میکشم به تخم و ترکه اون خانه پست صادق رو میگم ضربه بزنم.
تا امروزم اگه بچه‌ها زندن صدقه سر دلرحمی منه، وگرنه نعمت 10 بار تا مرز مسموم کردن بچه‌هات رفته بود. اما من میخواستم بفهمی از کجا داری میخوری. میخواستم عذاب بکشی. میخواستم یه روز خوش نداشته باشی و همش با دلهره زندگی کنی. عین من، عین نعمت، عین صابر، عین رحمان، عین همه مایی که پدرت بدبختمون کرد. فکر کردی منو پیدا کردی ماجرا تمومه؟ فکر کردی دستت به نعمت برسه این قائله ختم میشه؟ نه، نمیشه. صادق کل عمرش ما رو عذاب داد. تک تک ما قسم خوردیم تا زنده این تخم و ترکش رو عذاب بدیم. چون زورمون به خودش نمیرسید. چون تا خواستیم بزرگ شیم و از خودش انتقام بگیریم، عین یه سگ سقط شد. و دوباره صدای فریادش بلند شد. بابا خان با فریاد گفت: زبونشو از حلقومش بکش بیرون تا اونقدر حرف مفت نزنه. مردک، آقای من خیرش به همه میرسید. آدمی نبود که دستش تنگ باشه و صادق خان به دادش نرسه. تک تک مردم این ده مدیون محبت صادق خانن. چی بهت میرسه از این خزعبلات؟ کی بهت گفته بیای و این دروغا رو سرهم کنی؟ فیضی بین درد و ناله هاش خندید و گفت: آره، خیر آقات به همه میرسید. به زنای بیوه، به پسر بچه های بی پدر. برو نصرالله خان، برو و با فکر این که آقا چه بلایی سر ما آورده و چرا ما ازش کینه داریم سرگرم باش. فعلا زور دست توه، ولی اینو بدون، من یکی اگه یه روز از این زیرزمین لعنتی بیام بیرون، تقاص تک تک روزای تلخ بچگیمو از تک تکتون میگیرم. خواب راحت و صادق خان ازم گرفت. خواب راحت و از خودت و بچه‌هات میگیرم تا تن صادق خان تا ابد تو گور بلرزه. صدای قدمای بابا خان که به گوشم رسید، با عجله بالا دویدم و گوشه‌ای مخفی شدم. بابا خان همراه میرزا بیرون اومدن. حال بد بابا خان تو تاریکی شبم مشخص بود. نفس نفس میزد و مدام به قلبش چنگ میزد. با صدای خفه‌ای رو به میرزا گفت: حرفای این مردک سر و ته نداشت. تو چیزی فهمیدی؟ میرزا کمی دست کرد. مشخص بود چیزای بیشتری میمونه. بابا خان که بهش تشر زد، با صدای آهسته‌ای لب باز کرد و گفت: چطور بگم؟ من فقط حدس میزنم. یعنی از لابلای حرفاش فهمیدم صادق خان به اینا وقتی بچه بودن تعرض میکرده. آقا، قلبم داشت از حرکت میایستاد. دستم و جلوی دهنم گرفته بودم تا جیغ نزنم. بابا خان چنان وحشت زده به سمت میرزا برگشت که تو اون تاریکی شب رنگ و روی سفیدش مشخص بود. برای چند ثانیه انگار همه چیز متوقف شد. بابا خان به سختی لب باز کرد و با صدای خفه‌ای گفت: میفهمی چی میگی میرزا؟ میفهمی چه تهمتی میزنی؟ میرزا با احتیاط گفت: چون گفتید هر چی رو فهمیدم بهتون بگم، دارم این حرفو میزنم خان. دستور بدید گل میگیرم دهن هر کسی که این خزعبلاتو بگه. بابا خان چند قدمی تلو تلو خورد تا برسه به دیوار و چنگی به دیوار زد و زیر لب گفت: صادق خان، نمیشه، محاله. صادق خان قرآن از دستش نمیافتاد. هفته‌ای 2 بار روزه میگرفت. جاش تو مسجد صف اول بود. دروغه. تو میدونی میرزا، میدونی صادق خان اهل اینجور کارا نبوده. حرفی از این چرندیات به بیرون درس کنه از چشم تو میبینم. گل بگیر دهن هر کسی رو که کوچکترین تهمتی به صادق خان مرحوم بزنه. اینو گفت و با قدمای سست به سمت نشیمن بالا رفت. من اما شک کرده بودم. صادق خان پدر بابا خان وقتی من 6 ساله بودم فوت شده بود. درست 2 سال قبل از فوت مادرم. چیز زیادی ازش یادم نمیومد. فقط یادم بود با درد و مریضی مرد. مرض لاعلاجی گرفت که هیچ طبیبی درمونش رو نمیدونست. یادم 40 روز رو به قبله افتاد تا بالاخره به قول مادرم خدا ازش راضی شد و جونش رو گرفت. 40 روزی که نمیتونست حرف بزنه، نه حتی توان کنترل ادرارش رو داشت. عین جنازه به سقف خیره شده بود و فقط به زور روزی چند قاشق عصاره سوپ و قلم میخورد. من که اون روزا بچه بودم، اما یادم بعد از فوتش مردم به خوبی ازش یاد میکردن. میگفتن خانه با انصافی بوده و خدا کنه نصرالله خانم عین آقاش بشه. ضربان قلبم بالا رفته بود و از شدت ترس و وحشت حس میکردم هر لحظه ممکنه از حال برم. اگه حرفای فیضی درست بود، اگه نعمت واقعا همچین کینه‌ای از خانواده ما به دل داشت، چطور میشد همچین کینه‌ای رو خاموش کرد؟ اون شب تا خود صبح خواب به چشمم نیومد. 1000 جور فکر و خیال تو سرم بود. چطور ممکن بود صادق خان با اون اباحتش با چند تا پسر بچه؟ خدایا، از تصورشم تمام بدنم میلرزید. حتی فکر کردم به این موضوع هم ترس به جونم مینداخت. صبح که شد سر و کله حسین پیدا شد. شب قبل تو خونه خودمون خوابیده بود و از ترس اینکه نعمت بلایی سر من بیاره ترجیح داده بود من فعلا توی عمارت بمونم. هرچند که من نیاز داشتم بهش.
دوست داشتم الان کنارم باشه، چون تنها کسی بود که میتونستم وقتی مضطربم تو آغوشش آروم بگیرم. اما خب شرایط فعلا جور نبود. داشتم تو حیاط صورتمو میشستم که سر و کلش پیدا شد. با دیدن صورت بیروح و چشمای قرمزم نگران جلو اومد و گفت: خوبی زری جانم؟ چرا رنگ به صورت نداری؟ آهی کشیدم و مختصر گفتم: خوبم حسین جان. بیا بالا، سفره انداختن، صبحونه بخور. و خواستم برم به سمت نشیمن که حسین دستمو گرفت و گفت: زری، احتمال داره امروز سر و کله نعمت پیدا بشه. نمیخوام از جلوی چشمم دور بشی. باشه ای گفتم و همراهش به سمت نشیمن رفتم. بابا خانم عین من رنگ به صورت نداشت و مشخص بود شب سختی رو گذرونده. هرچی هم حوریه اصرار کرد یه لقمه نون پنیر بخوره، فقط یه استکان چای خورد و رو به حسین گفت: حسین، امروز اینجا باش. سیف‌الله و جاسم و مرتضی هم هستن. اما میخوام تو هم اینجا مراقب اهل عمارت باشی. ممکنه ما مجبور شیم جایی بریم. هنوز حرفش کامل نشده بود که صدای فریاد سیف‌الله دلهوره به جون هممون انداخت: خان، نصرالله خان. دوون از پله ها بالا اومد و بی اجازه و یه دفعه در نشیمنو باز کرد. نفس میزد و رنگ به صورت نداشت. بابا خان با عصبانیت گفت: لال شدی چرا مرد؟ جون بکن، حرف تو بزن. دستش رو روی قلبش گذاشت و اشاره‌ای به حیاط کرد و گفت: نعمت تو حیاط خان. با وحشت به حسین نگاه کردم. دست سردمو گرفت و زیر لب گفت: آروم باش جانم، نمیتونه بهت آسیبی برسونه. بابا خان سریع از جا بلند شد. حوریه و مهسا هم پشت سرش بلند شدن. بابا خان به سمت ما برگشت و با جدیت گفت: هیچ کس پاشو از این اتاق بیرون نمیذاره. هر اتفاقی اون پایین افتاد همه اینجا میمونید. بعدم رو به حسین کرد و گفت: مراقب زنا باش، از اینجا جم نخور. خودش هم همراه سیف‌الله با عجله از نشیمن بیرون زد. بی توجه به مخالفت حسین به سمت ایوون دویدم. نعمت لاغرتر از آخرین باری که دیده بودمش وسط حیاط ایستاده بود. از دورم مشخص بود حال و روز درستی نداره. انگار تهدید بابا خان کارساز بود و این مرد حسابی ترسیده بود. بابا خان با قدمای بلند وارد حیاط شد. میدونستم وضعیت قلبش زیاد جالب نیست، اما هنوزم محکم و قوی بود. صف نشون نمیداد جلوی رفیق نارفیقش. قبل اینکه نعمت فرصت کنه کلامی حرف بزنه، بابا خان با اعصاب محکم کوبی تو صورتش. داد نعمت که بالا رفت، بابا خانم با خشم گفت: اینو زدم تا بهت بگم باید مرد باشی و مردونه بیای کینه هاتو صاف کنی، نه عین یه نامرد قایم شی و از پشت بهم خنجر بزنی. نارفیق نامرد. نعمت دستی به صورت خونیش کشید و با کینه و نفرت گفت: تو دم از مردونگی میزنی؟ پسر صادق خان دم از مردونگی میزنه؟ میخوای دهن باز کنم و به کل اهل این ده بگم کینه ای من سر چیه؟ میخوای بگم واسه چی خواستم تخم و ترکه صادق و نیست و نابود کنم؟ و بعد دوباره سه تاشو بالاتر برد و گفت: تو هنوز نمیدونی من چه کارایی کردم نصرالله. هنوز نمیدونی چه کارایی میتونم انجام بدم. منو شاید گیر انداخته باشی، اما هنوزم هستن آدمایی که به خون تخم و ترکه صادق بی پدر تشنن. حوریه با صده گفت: چی میگه این نامرد؟ صادق خان عین پدر بود براش. صدای داد بابا خان بالا رفت و گفت: میرزا. نعمت قدمی به جلو برداشت و گفت: زن و دخترای منو ول کن برن. مگه منو نمیخواستی؟ مگه نگفتی اگه بیام اونا رو آزاد میکنی؟ خب من اومدم. هر بلایی میخوای سر من بیار. خدیجه آبستنه. آمنه عقد کرده است. زهرا نشون کرده است. زندگیشون رو نابود نکن. اونا گناهی ندارن. اصلا از چیزی خبر نداشتن. داشتم آتیش میگرفتم از حرفاش. دلم میخواست برم جلو و توف اندازم تو صورتشو تا جون دارم بزنم و بهش بگم مگه من گناهی کرده بودم؟ مگه من از گذشته خبر داشتم؟ زندگی من نابود شده بود و نعمت داشت جوش دخترای خودشو میزد. بابا خان با عصبانیت اشاره‌ای به میرزا کرد و گفت: جوری بزنش که نفس کشیدن واسش عذاب بشه. نمیخوام بمیره. میخوام روز و شب از درد آرزوی مرگ کنه. میرزا با کمک مرتضی نعمتو گرفتن و کشون به سمت زیر زمین بردن. نعمت فریاد میزد و میگفت اگه خان زن و دخترشو آزاد نکنه پای آژانو به این ماجرا باز میکنه. در زیر زمین که بسته شد و صدای نعمت قطع شد، یه دفعه بابا خان دستش روی قلبش گذاشت و روی زمین افتاد. جیغی کشیدم و ترسیده همه پایین دویدیم. اولین نفر حسین به بابا خان رسید. تشری به معصومه زد و خواست برای بابا خان آب بیاره. خودش هم سریع کتش رو روی زمین انداخت و بابا خان روی زمین خوابوند و قرصش رو بهش داد. از شدت گریه نفسم بالا نمی اومد. بابا خان به شدت قرمز شده بود و ناله‌هاش دلمو به درد می آورد. با کمک حسین بلندش کردیم و آروم بردیمش تو نشیمن پایین.
حوریه بلند بلند گریه میکرد و نعمت و نفرین میکرد. اشاره‌ای بهش کردم و آهسته گفتم نکن اینجوری حوریه، حالشو نمیبینی؟ اگه دور از جونش طوریش بشه چی کار میتونیم بکنیم؟ و کنارش نشستم و دستشو گرفتم. قرصو که خورده بود کمی حالش بهتر شده بود. با غصه گفتم بابا خان، تو رو مرگ سری نکن اینجوری با خودت. فشاری به دستم آورد. برای اولین بار اشک بابا خانم رو دیدم. قطره اشکی روی گونه‌ش افتاد و زمزمه کرد حلالم کن دخترم، بهت اعتماد نکردم، حلالم کن. با گریه دستشو بوسیدم. حق داشت، منم کم مقصر نبودم. شاید اگه روز اول همه چیزو بهش گفته بودم کار به اینجا کشیده نمیشد. نعمت زودتر لو میرفت و این همه دردسر نداشتیم. نیم ساعتی طول کشید تا حال بابا خانم کمی بهتر شد. با اصرار من طبیب اومد بالای سرش و مایه نش کرد و گفت وضعیت قلبش اصلا خوب نیست و اضطراب و نگرانی براش عین سمه. طبیب که رفت بابا خان تو جاش نیمخیز شد و رو به حسین گفت کمک کن برم تو زیر زمین، میخوام با این مردک حرف بزنم. حوریه سری مداخله کرد. کجا بری خان؟ حال و روز تو نمیبینی؟ مگه نشنیدی طبیب گفت باید استراحت کنی؟ اما بابا خان بی توجه به حرف حوریه و با اصرار به کمک حسین از جا بلند شد. مشخص بود ضعف داره اما به روی خودش نمی آورد. اشاره‌ای به حسین کردم و گفتم همراهش برو، هواشو داشته باش تو رو خدا. حسینم چشماشو بست و باز کرد و خیالمو راحت کرد و همراه بابا خان به سمت زیر زمین رفتن. دل تو دلم نبود و میخواستم ببینم نعمت چه حرفایی میزنه، اما نمیتونستم جلوی چشمای سیف الله که تو حیاط میچرخید برم و فالگوش وایسم. حوریه مدام هرس و جوش میخورد و نعمت رو نفرین میکرد. شاید 1 ساعتی تو حیاط نشستیم و گوش تیز کردیم، اما جز صدای ناله و فریادای نامفهوم چیزی به گوش نمیرسید. بعد 1 ساعت اول بابا خان و بعدم حسین از زیر زمین بیرون زدن. بابا خان رنگ به صورت نداشت. حسینم مشخص بود حال و روز درستی نداره. تا چشم حسین به ما افتاد دوید جلو و زیر گوش بابا خانی که خیره بود به من چیزی گفت که بابا خان سری تکون داد و آهسته گفت تا مطمئن نشدم احدی نباید خبردار بشه. حسینم در جوابش چیزی زمزمه کرد و با غم عمیقی خیره شد بهم. نگران از جا بلند شدم و گفتم طوری شده؟ نعمت حرفی زده؟ چی گفته؟ بابا خان بی توجه به سوالاتم اشاره‌ای به حسین کرد و گفت دست زنتو بگیر و برو خونت. این مار اگه 7 تا سر داشته باشه فعلا 2 سرش تو چنگ ماست. باقیشونم بدون اجازه و نقشه این 2 نفر جرئت ندارن کاری بکنن. ولی بازم حواست به خونه زندگیت باشه. با تو هم هستم سری. دیگه نمیخوام خودتو قاطی این ماجرا کنی. تازه عروسی. برو به خونه و زندگیت برس. لازم شد برید مسافرت. یه مدت از ده دور باشید. اینو گفت و به سمت نشیمن رفت. حاضر بودم قسم بخورم که نعمت حرفایی در مورد من به بابا خان و حسین زده. حوریه به دنبال بابا خان رفت. حسینم اشاره‌ای به من کرد و گفت سری جان وسایلتو جمع کن بریم خونه. حساب این 2 نفرم با میرزاست. با سماجت گفتم من میخواستم با نعمت حرف بزنم. چی بهتون گفت؟ چرا جفتتون به هم ریخته بودید؟ متوجه شدم علی نگاهشو ازم میدوسه و همونطور که روش به اون سمت بود گفت طوری نیست، این مردک خوزعبلات زیاد میگه. بریم خونه واسط میگم. به امید اینکه تو خونه همه چیزو بهم میگه سری حاضر شدم و راهی خونه شدیم. حسین به هم ریخته و غرق فکر بود، جوری که وقتی رسیدیم جلوی در خونه من ایستادم، اما حسین همونطور که سرش پایین بود چند قدمی جلو رفت. کلافه صداش زدم و گفتم کجا میری حسین؟ حواست کجاست؟ یکی خورد و راه رفته رو برگشت. ببخشید تو فکر بودم. وارد خونه که شدیم خواستم بشینم تا واسم بگه نعمت چی گفته، اما حسین سری کار داد دستم. تو نهار رو بذار منم حیاطو واسه جارو میزنم. اصلا تا اون روز ندیده بودم مردی جارو به دست کمک حال زنش بشه. اما حسین انگار نمیخواست من تنها بشه. تون غصایی سر هم کردم و برنجو گذاشتم دم بکشه. رفتم تو حیاطو رو به حسین که جارو به دست احتمالاً داشت برای چندمین بار حیاطو جارو میزد گفتم بس دیگه، 100 بار چرخیدی دور خودت. خب اگه نمیخوای بگی نعمت چی گفته رو کراس بهم بگو. این کارا چیه دیگه؟ کلافه نشست لبه ایوون و بعد از سکوتی کوتاه گفت آره زری، نمیخوام بگم. تو هم دیگه نپرس لطفاً. اصلا خیال کن نعمت نیومده. اصلا خیال کن این مردک لال بوده. هرچی شنیدیم همونجا تو همون زیر زمین چار شد، تموم شد رفت. با این حرفاش کنجکاوتر عصب شدم و گفتم در مورد من حرفی زد؟ در مورد اون شب تو چادر چیزی نگفت؟ اون مردایی که منو دزدیده بودن کی بودن؟ گفت کی نشست سر چیه؟ چپ چپ نگام کرد و گفت
خوب قرار بود حرف نزنم تو هم قبول کنی. پا به زمین کوبیدم و با حرص گفتم من میدونم کینه نعمت سر چیه. دیشب که میرزا داشت به بابا خان میگفت فالگوش وایساده بودم. پس لازم نیست چیزی رو ازم مخفی کنی. حسین باسده گفت راست میگی زری، یا داری یه دستی میزنی؟ رو گرفتم ازش و غرغر کنن گفتم از اول قرار بود من در جریان همه چی باشم. به این شرط کمکت کردم که بفهمم نعمت چرا این بلا رو سرم آورده. دیشبم شنیدم میرزا در مورد حدسایی که میزد به بابا خان چی گفت. اما باورم نشده و نمیشه. میرزا گفت که صادق خان گفت که یعنی کینه اصلی نعمت از پدر بزرگمه. به خاطر حتی نمیتونستم به زبون بیارمش. حسین نفس راحتی کشید و گفت خیلی خوب، تو که میدونی دیگه هرس و جوش فهمیدن چیو میخوری. کنارش نشستم و گفتم دقیق به هم بگو چی شد. نعمت چی گفت حسین؟ باید بدونم که تو اون چادر لعنتی اون کارو با من کرده. من شب و روز کابوس یه مرد بدون چهره رو میبینم. باید بدونم به چه گناهی مجازات شدم و زندگیم نابود شده. دلخور نگام کرد و گفت یعنی از اینکه اینجایی ناراضی هستی؟ از بودن کنار من ناراحتی؟ بودن تو این خونه نابودیه؟ تازه فهمیدم چی از دهنم در اومده و سری گفتم نه حسین جان، این چه حرفیه که میزنی؟ بودن کنار تو بهترین اتفاق زندگی منه. اما من حرفم در مورد بودنم کنار تو نیست. خودت بهتر از هر کسی میدونی که تو این چند سال چی کشیدم. چطور یه چشمم اشک بوده و یه چشمم خون. حقمه بدونم، وگرنه تا روز مرگمم به آرامش نمیرسم. با این حرفام انگار کمی خیالش راحت شده بود. کمی فکر کرد و گفت باشه زری جانم، بهت میگم، ولی بابا خانت نباید بفهمه من حرفی بهت زدم. نمیخوام فکر کنه آدم دهن لقی هستم. خیلی اصرار داشت که تو هیچی نفهمی، اما خب بخش زیادی از حقیقتو خودت فهمیدی. هرچند حقایق وحشتناک دیگه‌ای هم هست که شاید با شنیدنش به هم بریزی، اما به قول خودت حق داری همه چیزو بدونی، چون تو این ماجرا اونی که بیشتر از همه ضربه خورده تو بودی. اصلا هدفمون از گرفتن نعمت و به دام انداختنش به آرامش رسیدن تو بود. این مردک خیلی از میرزا کتک خورده بود. مرد گنده با اون هیکلش افتاده بود روی زمین و ناله میکرد. وقتی رفتیم تو زیر زمین با همون حالش تا چشمش من افتاد، خندید و گفت به به ساقی معروف ده، چقدر بهت دادن که راضی شدی رسوای دختر خانو گردن بگیری. اصلا میدونی کی دامن دختر خانو لکه دار کرد؟ اینو که گفت میرزا محکم کوبی تو دهنش. دندون نذاشته بود واسش، از بس کوبیده بود تو دهنش. خان بهش نزدیک شد و از میرزا خواست بلندش کنه. وقتی بلندش کرد، خان توفی انداخت تو صورتش و گفت مردک نامرد، تو نون و نمک منو خوردی، چطور تونستی همچین بلایی سر جگرگوشه من بیاری؟ نعمتم با وقاحت رو به خان گفت توف نون و نمکی که تخم و ترکه صادق بخواد بهم بده. من روز و شب نفرینتون میکردم. بارها تا مرز کشتن تک تکتون رفتم. اما گفتم حق شما نیست یه شبه بمیرید. حقتونه روز و شب 1000 بار بمیرید و مرگ براتون آرزو بشه. عین منی که بچگی و نوجوانیم رو پدرت نابود کرد. منی که تو اوج بچگی آرزوی مرگ میکردم. از پدرت بیزار بودم و کسی رو نداشتم که به دادم برسه. من روز شماری میکردم تا بزرگ شم و انتقام تک تک شبایی که با گریه میخوابیدم و از همتون بگیرم. زری، نعمت میگفت همتون فکر کردید صادق خان به مرض لاعلاج و ناشناخته مرد. هیچ کس حتی به ذهنشم خطور نکرده بود که من باعث و بانی مرگ با عذابش شدم. من 2 ماه تموم کم کم سم وارد غذاش کردم، جوری که یواش یواش قدرت تکلم و راه رفتنش رو از دست داد و بعدم با خفت مرد و میگفت خیلی زودتر از اینا باید خلاصش میکردم. اما صبر کردم تا یه زمین به نامم بزنه و پول ساختش رو بهم بده، بعد خلاصش کنم. به خان میگفت فکر کردی آقا چرا نمیذاش من ازش دور بشم؟ چرا هر جا میرفت من رو با خودش میبرد و میگفت نعمت عین بچه خودمه؟ فکر کردی چرا خودش واسم عروسی گرفت و با اصرار یه خونه واسم ساخت، دیوار به دیوار عمارت لعنتیش، واسه اینکه از بچگی بهم دست درازی میکرد. سر سجاده نشستن و قرآن خوندن و خیرات کردنش واسه این بود که خدا گناه کبیرش رو ببخشه. خبر نداشت اونی که باید میبخشیدش من بودم. فضلالله بود، رحمان بود، تمام بچه‌هایی که به هر شکلی پاشون به اون عمارت نحس باز میشد. هیچ کدوم از دست صادق خان در امان نبودن. من یتیم بودم و بیکس. فضلالله ترسو بود و بی‌زبون. رحمانم بچه بود و اوایل اونقدر صادق بهش محبت کرده بود که یه جورایی وابسته شده بود و حرفی نمیزد. اما همه ما توی سنی زور افتاد دستمون رو عقب کشیدیم. خان اصرار داشت دامادش بشم تا به قول خودش
هر وقت و هر زمان دلش خواست بتونه بهم دست رازی کنه. برای اولین بار تو زندگیم اونجا تو روش در اومدم و قبول نکردم. گفتم حتی اگه بمیرمم راضی نمیشم داماد توشم. تهدیدش کردم اگه بخواد بهم فشار بیاره میرم خودمو از بالای کوه پرت میکنم پایین. و بهش گفتم خودمو یه مدت گم و گور میکنم. حسابی از نبودنم ترسید. به ننم که میدونست احتمالاً بهم دسترسی داره پیغام داد که بگید نعمت بیاد. زمین به نامش میزنم. با هر کسی هم دوست داره ازدواج کنه. وقتی با رازی ازدواج کردم یه مدت دست از سرم برداشت. اما بعد از مدتی دوباره آزار و اذیت‌ها شروع شد. هر بار بهش میگفتم میرم به همه میگم تو این سالا چه عذابی بهم دادی، میگفت برو بگو. کی باور میکنه صادق خانی که یه وعده نمازش ترک نمیشه همچین کاری بکنه؟ همه خودتو مقصر میدونن. زنت ولت میکنه میره. این مردم تو صورتت هم نگاه نمیکنن. اونقدر منو ترسونده بود که جرئت نمیکردم حرفی بزنم. از طرفی هم حسابی بذل و بخشش میکرد. عین ریگ خرج میکرد تا دهنمو ببنده. اما از یه جایی به بعد دیگه نتونستم دووم بیارم این خفتو. پدر شده بودم. دخترام داشتن بزرگ میشدن و داغ این خفت رو دلم سنگینی میکرد. اولین بار اتفاقی از یه عطار شنیدم که یه سم هست که آدمو یواش یواش فلج میکنه و بعدم باعث مرگش میشه. پول زیادی خرج کردم تا تونستم اون سمو گیر بیارم و یواش یواش به خوردش بدم. با پول خودش واسش سم خریدم. وقتی فلج شد و افتاد تو بستر، هر بار باهاش تنها میشدم، با حرفام عذابش میدادم. بهش میگفتم اون دنیا آتیش جهنم در انتظارشه. گفتم تک تک بچه‌ها و نوه‌هاتو با دستای خودم نابود میکنم تا عذاب بکشی، تا بفهمی تقاص نابود کردن زندگی من چیه. هر بار منو میدید سعی میکرد با همون زبون لالش ازم حلالیت بگیره. اما اگه زنده آتیش میگرفتم حلالش نمیکردم. صادق که مرد انگار راه نفس کشیدنم باز شد. تازه فهمیدم زندگی کردن یعنی چی. هرچند کابوساش دست از سرم بر نمیداشت. هنوزم بر نمیداره. تو مراسم ختمش متوجه 3 نفر دیگه شدم که زخم خورده صادق خان بودن. 2 تاشونو میشناختم. دیده بودمشون که به خونه خان رفت و آمد دارن. نفر سوم اما اهل این ده نبود. انگار اونم تو بچگی یتیم شده بود و وقتی مادرش شوهر کرده بود خان سرپرستی مالیشو به عهده گرفته بود و هر وقت میرفته بالا به دیدنش میرفت و همون کاری رو میکرد که با همه ماها کرده بود. 4 نفر هم درد بودیم. هرچند شرم داشتیم از اتفاقاتی که واسمون افتاده بود، اما درد هممون مشترک بود. کینه و نفرت تا عمق وجودمون نفوذ کرده بود. نصرالله، هر بار نگات میکردم و شباهتت رو به پدرت میدیدم آتیش میگرفتم. تو عین برادرم بودی، اما اونقدر از پدرت کینه داشتم که میتونستم خونتو بخورم. بهت نزدیک شدم عین برادرت. جوری رفتار کردم که حرفم سند باشه برات. میخواستم کنارت باشم و ذره ذره نابودی بچه‌هاتو نشونت بدم. هدف اول من بعد از آتیش زدن طویله و ضرر مالی احمد بود. کاری به کار دخترت نداشتم. یعنی اصلا به فکرم نرسیده بود میتونم اونو بی سیرت کنم. ولی وقتی اون دختر همه چیزو دید و منو لو داد، تصمیم گرفتم همچین بلایی سرش بیارم. مرگمو جل کردم و یه جنازه رو سوزوندم و جای خودم جاش زدم. و بعد اون بلا رو سر دخترت آوردم تا هیچ کس به من شک نکنه. میخواستم تو خفا ذره ذره نابودتون کنم. من با کمک فضلالله و رحمان و 2 نفر دیگه دخترتو دزدیدیم. بردیمش تو چادری که تو بیابون زده بودیم. حسین به اینجا که رسید حرفشو قطع کرد. نگاش کردم. صورتش برافروخته بود. چنگی به موهاش زد و کلافه گفت: سری، خواهش میکنم ازم نخوا بقیه‌شو برات تعریف کنم. خیلی سخته. به والله قسم سخت‌تر از این هیچ چیزی نیست واسم. خودت که میدونی بعدش چی شد. دیگه ازم نخوا تکرارش کنم. اشک گل صورتمو خیس کرده بود. من خاطره زیادی از پدر بزرگم نداشتم، اما باورم نمیشد همچین کاری کرده باشه. با صدای خفه‌ای گفتم: حسین، فقط یه چیزی بهم بگو کسی که تو چادر، یعنی اونی که چشمامو بسته و بدون اینکه بفهمم. وای حسین، منظور منو میدونی؟ ماجرای خونه خرابه. بهم بگو این کی بوده؟ نعمت، رحمان، فضلالله، کی؟ میدونستم براش سخته. میدونستم داره از شنیدن این حرفا دق میکنه و ذره ذره آب میشه. اما باید میفهمیدم. باید میدونستم کی بی آبروم کرده و عفتم و لکه دار کرده. حسین چنگی به موهاش زد و سرش رو پایین انداخت. حال هر دومون بد بود. انگار کل غمای گذشته با قدرت برگشته بودن و قلب منو داشتن له میکردن. بازوشو گرفتم و تکونش شدم و با گریه گفتم: حرف بزن. به تهش که رسیدی چرا ساکت شدی؟ من باید بدونم.
باید بدونم کی این بلا رو سر زندگی من آورده. مردی که یه عمرمو صداش میزدم چطور تونسته اینقدر پست و بیرحم باشه؟ و روی زمین افتادم و با صدای بلندی گفتم مگه من چی کار کرده بودم؟ گناه من چی بود که این بلا رو سرم آورده؟ حسین که حال روز خودشم آنچنان تعریفی نداشت و بهتر از من نبود، تن لرزونم رو بغل گرفت و همونطور که موهامو نوازش میکرد زمزمه وار گفت تموم شد زری جانم، تموم شد خانومم، هرچی که بوده تموم شده، چه فرقی داره کی اون کارو کرده باشه؟ حقیق کنان گفتم واسه من فرق داره حسین، باید بگی، قول دادی. و چنگی به کمرش زدم و چسبیدم با آغوش امنش. همونطور که موهامو نوازش میکرد و بوسه های ریزی به گردنم میزد گفت قربونت برم، تو رو خدا با خودت این کارو نکن. کار خود بیشرفش بوده. از سالها قبل، از همون روزایی که صادق خان فوت شده بوده با اختر ریخته بوده رو هم تا اخبار خونه خانو ریز بریز و دقیق بهش بگه تا هر جا لازم شد براش جاسوسی کنه. اخترم بدش نمی اومده که هم از سوبره بخوره و هم از آخر. از پدر دستمزد میگرفته و نعمتم پول خوبی بهش میداده. زنی که یه بی صفت از اول میدونسته قرار اون شب تو رو بدزدن. فکرشم نمیکرده که تو بتونی از اون بیابون سالم برگردی خونه. منتظر بوده صبح بشه و خبر نبودن تو به همه بده و همه جا چوب اندازه که دختر خان با معشوقش فرار کرده. اما وقتی میبینه تو برگشتی نقشش عوض میشه و در قالب یه دوست بهت نزدیک میشه و اجازه نمیده حقیقت رو به خان بابات بگی، چون میترسیده اگه حرفی بزنی دست نعمت رو بشه. میخواسته ضربه بزرگتری بزنه و برای این کار به زمان نیاز داشته. یه مدت نعمت بهش میگه صبر کنه تا آبا از آسیاب بیفته و بعد بهش خبر میرسونه که یه جوری تو رو از خونه بیرون بکشونه و به سمت اون خونه خرابه ببره. اخترم گوش به فرمان تو رو میبره گرمابه و یه چیزی به خوردت میده که کم کم بیهوش بشی. بعدم خود کثافتش همونجا میمونه تا نعمت عوضی کارش رو تموم کنه. قرار بوده اختر به همه بگه تو توی اون خونه با معشوقت بودی. اما وقتی رحمان که همون اطراف کشیک میکشیده بهشون خبر میده که من دارم به سمت اون خونه میام، سری بساطشون رو جمع میکنن و فرار میکنن. من تو اون خونه مواد جاساز کرده بودم، جایی که عقل هیچ کسی بهش نمیرسید. اینجوری اگه یه وقت گیر میافتادم هیچ کس نمیفهمید منبع اصلی موادم کجاست. اومده بودم یکم از موادم رو بردارم که تو رو وسط حیاط اون خونه خرابه دیدم. وقتی دیدم اونجا بیهوش افتادی کم مونده بود پس بیافتم از ترس. گفتم انگار بخت و اقبال منه که هر جا میرم با قوم و خویش خان در میافتم. حقیق کنان نالیدم. یعنی نعمت. نتونستم حرفمو تموم کنم. محکمتر در آغوشم کشید و بعد از نفس عمیقی زمزمه کرد مهم نیست زری جانم، تموم شد. چه اهمیتی داره که کی بوده؟ این مردک به بدترین شکل ممکن تقاص کارشو میبینه. بدترین تقاصم واسش بدبخت شدن دختراشه. این خبر پخش بشه تو ده که نعمت دشمن خونی خانه‌دهه. فکر کردی کسی تو صورت دختراش نگاه میکنه؟ زندگیشون از هم میپاشه. انگشت نمای مردم ده میشن. تو فقط بشین و نگاه کن چطور این مردک تقاص بس میده. از بغلش بیرون اومدم و با خودم فکر کردم تقاص دادن نعمت چه دردی از من دوا میکنه. خاطرات تلخ گذشته رو از یادم میبره یا وجدانم آسوده میکنه. اونقدر حالم بد بود که دیگه نمیتونستم سر پا بایستم و بی توجه به صدا زدنای حسین به سمت اتاق رفتم و در رو بستم. دلم میخواست بدونم چی به سر اون طفل معصوم اومده. اصلا نعمت میدونست عاقبت دست درازی کردنش به من یه پسر بچه ناقص شده. فکر کردن و قصه خوردن دردی رو دوا نمیکرد. حسین میگفت نعمت نمیدونه حاصل اون دست درازی یه پسر بوده. هرچند خبرای زد و نقیض به گوشش رسیده بود که دختر خان با شکم بالا اومده سر سفره عقد با ساقی ده نشسته. اما خیال میکرد این حرفا یک کلاغ 40 کلاغ کردنای مردم ده باشه. بابا خان و حسینم حقیقت رو نگفته بودن. یعنی گفتنش دردی رو دوا نمیکرد. حالم بد بود. انگار دوباره به هم دست درازی شده بود. فهمیدن این که مردی که به هم تعرض کرده رو عمری عمو صدا میزدم واسم خیلی سنگین بود. هر بار با یادآوری چهره نعمت به هم میریختم و تمام بدنم به لرزش میافتاد. دلم میخواست با دستای خودم چشماشو از کاسه در بیارم. دلم میخواست بدترین بلا رو سر خودش و خانواده‌اش بیارم. اما حسین اصلا اجازه نمیداد برم امارت و از عمه ناهید که تازه از ماجرا با خبر شده بود خواسته بود تا بیشتر اوقات روزو پیشم باشه. اونم سعی میکرد مرتب دلداریم بده و فکر و خیالو از سرم دور کنه. 2 روز بعد از اون ماجرا بود و هنوز بابا خان زن و دخترای نعمت رو آزاد نکرده بود.
صبح زود حسین از خونه بیرون رفته بود و هنوزم عمه ناهید پیداش نشده بود. حسابی کلافه بودم و دلم میخواست بدونم تو عمارت پدریم چه خبره. وقتی دیدم از عمه ناهیدم خبری نشد، چادرمو سر کردم و راهی عمارت بابا خانم شدم. نزدیک عمارت که شدم جمعیت زیادی جلوی در دیدم. سراسیمه قدمامو تند کردم و به سمت جمعیت رفتم. زن و مردایی که اونجا ایستاده بودن و کنار زدم و بی توجه به پچ کردنشون وارد حیاط شدم. 3 آژان اومده بودن و داشتن بابا خان و سیف الله رو سوال جواب می‌کردن. کمی دورتر قاسم حق به جانب ایستاده بود و مردی کنارش داشت یواش یواش باهاش حرف می‌زد. بابا خان حسابی اخماش تو هم بود. سری رفتم سمت حوریه و عمه ناهید و نگران گفتم چی شده؟ چه خبره اینجا؟ حوریه با قیس گفت این مردک رفته ازمون شکایت کرده، گفته زن و خواهر زن و مادر زنش رو ما دزدیدیم. پای آژانو به این عمارت باز کرده. بابا خان حق به جانب گفت جناب این شما اینم مردم ده. حداقل 70-80 نفر از مردم همین ده جلوی در عمارتن. ازشون سوال کنید ببینید کی دیده من زن و دخترای رفیق خدا بیامرزم و بدزدم. یکی از مردا که مسن‌تر بود رو به قاسم گفت مگه نگفتی شاهد داری؟ کو شاهد؟ قاسم سری جلو اومد و گفت همه اهل این ده شاهدن. همه دیدن زن من و خواهراش رو از خونه دزدیدن. اما کسی جرئت نداره جلوی خانه اعتراف کنه که چی دیده. شما عمارت رو بگردید، حتما تو زیر زمین همین خونن. ترس افتاد به دلم. چنگی به دست حوریه زدم و نگران نگاش کردم. آهسته گفت هول نکن، کسی اینجا نیست. نفس راحتی کشیدم و منتظر موندم ببینم چی میشه. با اجازه بابا خان 2 نفر از آژانا همراه سیف الله به سمت زیر زمین رفتن و کمی بعد دست خالی برگشتن. بابا خان با غرور رو به قاسم گفت حواست باشه جوون، تهمت زدن به خانه آبادی عواقب خودش رو داره. قاسم بی پروا صداشو بالا برد و گفت زن منو روز روشن از خونم دزدیدی. تو شرف نداری خان، زن من حامل است. اگه بچم طوریش بشه این عمارتو رو سر همتون خراب میکنم. مرد مسنی که کنار قاسم بود بازوشو گرفت و کشیدش عقب و چیزی زیر گوشش گفت. یکی از آژانا توپید به قاسم و گفت بفهم چی میگی جوون. جلوی ما داری خانه ده رو تهدید میکنی؟ حرف حالیت نمیشه تو؟ میگم کسی تو این خونه نیست، شاهدم که نداری. پس دیگه داری چی میگی؟ حوریه پوزخندی زد و گفت معلوم نیست زنت با کی فرار کرده و رفته پی عشق و حالش. اومدی حسابشو از ما پس بگیری؟ والا تا ما یادمونه دخترای نعمت همیشه سر و گوششون میجنبید. واسه همینم ننشون خیلی زود شوهرشون داد. قاسم که صداشو برد بالا، 2 از آژانا به همراه مردی که همراهش بود به زور از خونه بردنش بیرون. با صدای فریاد بابا خان حیاط خونه تو چشم بر هم زدنی خالی شد و سیف الله در حیاطو بست. یکی از آژانا با ملایمت رو به بابا خان گفت نصرالله خان، همه میدونن که شما چقدر آدم شریفی هستید. انشاءالله که شما از جای این مادر و 3 دختر خبر نداشته باشید. بابا خان نگاهی با خشم بهش انداخت و گفت میخوای بگی من دروغ میگم؟ من خانه این دهم. این مردم رعیت منن. از اینا گذشته. این زن و 3 دختراش خانواده بهترین رفیق و برادر منن. چرا باید همچین کاری بکنم؟ آژان بیچاره شرمنده سرشو پایین انداخت و معذرت خواهی کرد. میدونم خان، به شما اعتماد کامل هست. اما به هر حال گفتم حرف نگفته ای نمونه. لطفاً هر خبری هم از این زن و 3 دخترش شد ما رو بی خبر نذارید. بابا خان سری تکون داد و اشاره‌ای بهش کرد تا بیرون بره. با رفتنش به سمت من برگشت و به تندی گفت مگه نگفتم اینجا نیا؟ مگه نگفتم بمون سر خونه زندگیت؟ با غصه گفتم نگران شده بودم. گفتم بیام یه سری بزنم. بابا خان رو به عمه گفت ناهید ببرش خونش تا شر این ماجرا نخوابیده. نمیخوام از خونه بیرون بیای. هنوز دستم به رحمان، همون جوون چشم سبز نرسیده. معلوم نیست چه نقشه‌ای واسمون داشته باشن. یا لازری برو خونت. چشمی گفتم و زیر لب خداحافظی کردم و همراه عمه بیرون زدم. از خونه که بیرون رفتیم رو به عمه گفتم عمه، فضل و نعمت تو زیر زمین بودن. چی کارشون کردن؟ عمه نگاهی به اطراف انداخت و آهسته زیر گوشم گفت بریم خونه واسط میگم. اینجا دیواراشم گوش داره. وارد خونه که شدیم عمه با نگرانی گفت شر این ماجرا آخرش گریبانگیر هممون میشه. صبح زود یکی از آدمای میرزا خبر فرستاد که قاسم رفته پی آژان و گفته خان زن منو از خونم دزدیده. خان داداشم هم تا با خبر شد فرستاده بود پی حسین و نعمت و فضلالله رو به کمک حسین و میرزا سوار اتومبیل کردن و از ده بردن. انگاری بردنشون سوله خارج ده.
خدا به خیر بگذرونه عمه جون. حوریه میگفت دختر بزرگه نعمت آبستنه. انگار دیشب افتاده رو خونریزی. خانداداشم از ترس اینکه دستش به خون بیگناه آلوده نشه، طبیب برده بالای سر دختره. زینب هم برده، اما بچه افتاده. خدا به خیر بگذرونه. معلوم نیست چی تو سر خانداداشم میگذره. با غصه کنار عمه نشستم و گفتم به نظرتون بابا خان باید از نعمت انتقام بگیره؟ عمه آهی کشید و گفت چی بگم عمه جون؟ چی بگم که هر چی بگم توف سر بالاست. به خدا وقتی از خانداداشم شنیدم که نعمت چیا گفته در مورد پدر خدا بیامرزم، تن و بدنم لرزید. من که از همشون کوچیک‌تر بودم و چیزی خاطرم نیست. اما یادمه ننم خیلی رو رفت و آمد نعمت به خونمون حساس بود. هر بار نعمت رو توی حیاط میدید با جارو میافتاد دنبالش و دعواش میکرد که چرا میای اینجا. اون موقع ها ما فکر میکردیم ننه میترسه که صادق خان بیوه اصغر رو عقد کنه. اما حالا میگم شاید ننم چیزی میدونست که نمیخواست نعمت به اون خونه رفت و آمد کنه. خدا از سر تقصیرات همه بگذره. اگر حرفای نعمت درست باشه تا قیام قیامت آقام تو گور رنگ آرامش رو نمیبینه. جاش تو قعر جهنمه. اما حتی اگه حرفای نعمت هم درست باشه بازم حق نداشته تلافی اون روزا رو سر شماها در بیاره. شما که گناهی نداشتید. از اون ور خانداداشم هم زن و دخترای اونو وارد این ماجرا کرده. میدونی عمه الان همه افتادن توی باطلاق که هرچی دست و پا میزنن بیشتر فرو میرن و رهایی از این باطلاق انگار ممکن نیست. نعمت انتقام بچگی و نوجوانیش رو از شماها گرفته و آقات انتقام بیگناهی شما رو از زن و دخترای اون. جفتشون خطا کردن عمه. اما نعمت خیلی بیشتر. غیر از اینه که این مرد حسابش رو با چیز خور کردن آقام باهاش صاف کرده. اگه قرار باشه هر کی را بیفته انتقام خوب و بد زندگیشو از این و اون بگیره که سنگ رو سنگ بند نمیمونه. حالا فکر کردی ته این ماجرا چی میشه؟ خانداداشم نه دل کشتن نعمتو داره، نمیتونه اونو با این همه کینه و دشمنی رها کنه. از طرفی دلش واسه اون نعمت بچه سالی که بازیچه دست آقا شده میسوزه. از یه ورم جگرش کبابه واسه تویی که بی خبر و بی گناه زندگی تباه شد. راستش دیشب بعد از سالها آقا اومد خونمون.